بسم الله الرحمن الرحیم. با ادامه درس های قبلی خود امروز بخیر. برنامه اکسل را باز منیم. زمانی که برنامه اکسل باز شد درس های مو امروز از کجا ادامه دارم؟ یعنی از تب ویو، یعنی همین آخرین تب مو شما مورد مطالعه امروز قرار. سعی کنین که بریک چه هست؟ پیج بریک پریویو. پیج بریک پریویو میره کمک چیکار منه، کمک صفحه میگیری. باز دیگه اینجا آمدی بالای پیج بریک پریویو چیکار منه. چی شده؟ یک در مانیتور کار نمیده. خب خیر است. این چیز رو باید چیکار کنی که این رو کار میده ولی پیج بریک کار دوباره اکسل رو باید باز کنی که چطور شده که کار نمیدیم. تمام سیامه. خب خیر است. اخص مهم هم نیست یکی با یکی یا نه. باز دیگه چی؟ پیج لیاوت. پیج لیاوت معلوم است. سعی کنین که مثلا در پیج لیاوت ما چی شده بر شما کلیک تو هیدر، مثلا کلیک تو فوتر، این دیگه با هیدر و فوتر هم ده. باز پیش از یک ما شما کاستوم ویو رو بخوانی، اینمی شو رو میخوانی. رولر مگه اینمی رولر اینجا باشه یا نباشه؟ نه رولر باشه یا نباشه. باز گریت لاین ها باشه یا نباشه. باز فرمولا بار، اینمی قسمت فرمولا بار مگه نمیره. حالا ما ان چک کردم گفتم این نمی پس چیکار کنم ان چک باشه. هیدینگ باشه یا نباشه. سسته اینمی یک دو سه و مثلا این طرف یک دو سه این هیدینگ اینا باشه یا نباشه. باز دیگه اینا سعی کنین که چی رو میخوانی. باز امی کاستوم ویو رو میخوانی. ما چیکار کنم؟ اینمی قسمت نوشتمونم که مثلا آکسفورد کنترل انتر. زمانی که گفتم باز من کاستوم خیلی کم زیادتر بگیری. اینمی قسمت رو ما میگیرم نوشتمونم که آکسفورد. حالا ما خواستم اینمی قسمت رو چیکار کنم؟ سلیکت کنم. این زمین جو بایم بگم که کاستوم ویو. میخوایم اینمی رو در ورد موشمون نشانی داشته اما اینجا نشانی داره. ما گفتم اینمی رو به نام نوشتمونم که 1. باز اینمی جا آمدم اینمی قسمت سلیکت کردم گفتم که اینمی جا آمدم نوشته کردم 2. این نوشته کردم 2. اینمی قسمت دیگر هم نوشته کردم که چند باشه؟ 3 باشه. باز این چیکار کردم؟ این زمین جا گفتم اد و هی هم 3 باشه. باز اینمی رو چیکار کردم؟ حالا ما اگه بخوایم مو سهار پیدا کنیم پس پیدا میتونیم اینجا؟ پس پیدا نمیتونیم. معلوم خمشه میشه. خب پس چیکار منم؟ ما اینمی رو فایل رو میگیم که بیا در سیف شوه. اینمی در کجا سیف شوه؟ کنترل یا چیکار منم؟ سیف است. شارتکت سیف است چی است؟ کنترل چی؟ F12 است. F12. پس بیا در دسکتاپ به نام چی؟ به نام 2DS report اینم اینجا انتر. حالا پس این را زمین جو برش یک رفرش کو. پس بیا چی؟ اینمی 2DS report دبل کلیک کو باز کن. زمانی که اینمی باز شد بخشت آل تو میخوای پس همونا رو پیدا کنی. بیا در گزینه ویو. باز در گزینه ویو کامدی باز اینجا بگو کاستوم. اما اولین نشانی رو بخش از ما پیدا کن بگو شو. مگه اینمی قسمت بده. باز بین اینجا بگو که اما دومی رو که ما چی کردن نشانی کردم بگو شو. مگه اینمی اینجا. باز سومی رو بگو که نظم اینجا شو شد. اما سومی رو انتخاب گفته اینم اینجا بود. حالا پیش چی مدام پیدا نمیشد دیگه نه. باز زوم مثلا تو زوم داره. مثلا چقدر زوم 50 باشه چقدر باشه. نرمال چمو چه است 100 است که ما این زمین اینجا میتونه که میره دقیق پس اینجا تا وسط تنظیم کنه. مثلا زوم سلکشن است. یعنی استمرار تو مثلا چیکو باز امیر بخش سلکت کنه. باز ما پس گفتم که من نرمال چه پس هم 100 باشه. باز مثلا گفته که چی arrange all مثلا سعی کن که تو در نخست چی کار کن. نه ویندو رج نخواندیم موشمونه.
خب نیو ویندو رج نخوانده. نیو ویندو پنجره جدید باز مونه که ما باز کردم، این یک دونه پنجره دیگه هم باز کردم. باز بیاد کجا بالای نظمی بیا بگو ارنج آل سه که بزنم با چی هوریزونتال باشه، ورتیکال باشه یا کاسکید باشه. من کنم بسیار کاسکید باشه. یعنی شد کاسکید. باز اینا سعی که ما اینجا پس آمدم گفتم که نه امی به صورت چی باشه؟ به صورت امی گفتم به صورت ورتیکال باشه. امی گفتم اوکی. هم شد از ورتیکال. اینم اینجا پس آمدم گفتم که دیگه چی باشه؟ پس آمدم گفتم نه امی هوریزونتال باشه. اینجا هوریزونتال. باز ارک ماشه که تو کار داشتی باز دیگه چیکار کنی زمین اینجا؟ اینم اینجا کلیک کو باز بزرگ شد. مثلا تو خواستی به صورت چی باشه؟ باز امی خود زمین باشه. باز اینم میره پس زمین اینجا بزرگ کو. زمانی که بزرگ گفتی باز فریز پن. سیکنت فریز پن چیکار منه؟ ما آمدم اینمی قسمت را سلیکت کردم. باز اینمی اینجا آمدم اینمی را رنگ دادم و اینمی را به طرف پایان یک رنگ دادم. اینمی به صورت یک فریز مانده دیگه اینمی اینجا. نه فریز. حالا تو میره بیا به طرف پایان کش کن. سعی کن اونمونج به صورت یک یخزدگی اینمونج مانده. اما دیگراش تغییرات نه. باز مثلا اینجا مثلا فریز تاپ تو رو باشه یا مثلا فریز کالم. ما گفتیم این دفعه فریز کالم باشه اینمی. اگر دیگه تغییرات با کالم تغییرات نه. اینا سعی کنین این با طرف پایان کش کنید تغییرات نه. اما تو بیایم اینجا کلیک کو بگو فریز باشه. چطور کار نمیدیم؟ باز دیگه نمیره بگو که فریز کالم. خیلی می کار میدی وظیفه‌شون است. اسپلایت باز اسپلایت مثلا چیکار کو پس میره نه سعی اسپلایت میره باشه. این تقسیم کرد. این از اینجا مثلا این کش کو به طرف سو مثلا اسپلایت بده اینجا. باز هایت مثلا چرا هایت کو اینمی یک شیت اینمی چی که بود بخشید هایت شد. ما گفتم اینمی چیکار شونه هایت شد. اینمی اینجا بیا بگو چی شوی send background bring front off background send منی بگید باید ایرم زمین جیسو کش کن past bring منی بگید باید که تا ویو باید باز اینمی رو بگو که چی شو اینمی هایت شد. پیش میره پشت سر اینمی فقط همون سلکت باز اونو بود از هایت. باز دیگه اینجا در ویو بیا مثلا ویو سایت بای سایت چی نشان بده تو اینم رو مثلا چیکار کنه سایت بای سایت رو نشان بده پهلو و پهلو مثلا دی مثلا بخوان و دی اینجا ترجمه کن. باز مثلا ریست پوزیشن مثلا اینم رو چیکار کن ایره بیا اینمی رو چیکار کن این زمین کار نمیدی اینمی رو بیا مثلا اینجا بان مثلا اینی رو از اینجا بان اینجا باز بیا چیکار کن ریست پس کن حالت اولی برگردان کن. مثلا واچ ویندو مثلا تو در کجا ببرد در مثلا شیت یک ببرد شیت چند بگم شیت یک ببرد تو مستقیم این در شیت یک برد. مثلا ماکرو زیاد کاربرد نداره که مشکل ماکرو رو بخوان. شاگردای عزیز ای بود از کجا؟ از تابی ویو شما که ختم شد و اینجا چیکار منی یک به ادامه درس های قبلی خود ما چیکار منی دوباره پس اکسل رو باز منی و یک فانکشن میخوانی به نام فانکشن اف به ادامه درس های دیروز. درسته؟ اینم اینجا نوشته کردم ما چی امروز چی میخوانیم؟ همین اف رو میخوانیم. اف اینجا نوشته کو که چی باشه؟ اینجا نوشته کو که نیم باشه. ای کامپیوتر شروع میکنه. اگر ان گروپ کنی سر کنه پس اینم اینجا نوشته کردم نیم. اینجا نوشته کردم که چی باشه؟ پوزیشن باشه و اینجا نوشته کردم سالری باشه و اینجا نوشته کردم که یک بونس باشه. حالا نوشته کردم که نام علی نوشته کردم ولی نوشته کردم خان مثلا جمال نوشته کردم مثلا دیگه چی نوشته کردم کمال نوشته کردم که مجتبی نوشته کردم نوشته کردم که
میران نوشته کردم، سارینا نوشته کردم، سمیه نوشته کردم. خب بحث است نمی‌کنم. باز در پوزیشن از لحاظ پوزیشن یک شما نوشته کردم دکتر باشه، یک نوشته کردم که چی انجینیر باشه و اینجا نوشته کردم مثلا تیچر باشه، تیچر باشه، دکتر باشه، انجینیر باشه، تیچر باشه، انجینیر باشه، دکتر باشه، تیچر باشه و انجینیر باشه. از لحاظ سالری نوشته کردم که اینمی 1000 معاش داشته باشه، 2000 3000 مثلا 4000 و 5000 مثلا اینجا گفتم 6000 اینم گفتم 7000 و اینم گفتم 8000 باشه، اینم 9000 باشه و این 10000 بگیر. کدام؟ آخرش نام ندارم. آخری رم خیر است، یک نفر نام میدی به نام علی، به نام علی بگر که سینا باشه، علی سینا انجینیر است. پس اینم اینجا سعی کنین در خوانده بودی که مثلا بالای مشخص بالای پوزیشن هایی که فقط دکتر یا انجینیر فقط ماش اضافه شنن یا کم شنن، اما امروز بالای دو پوزیشن چطور اضافه شنه و چطور کم شنه. مثلا ما گفتم این دفعه ام انجینیر رو میگیری، ام چی رو میگیری، ام تیچر رو میگیری که چطور بالای یک افزود شنه و بالای دیگه شی از دیگهش کم شنه. سسته با خاطر نوشتم اینجا پس رو مثل دیروز نوشتم F one position select مثلا گفتم دابل کوتیشن اگر انمی به انجینیر دریافت شد دابل کوتیشن. سسته باز چیکار کو انمی فیسش جمع چند کو انجینیرها چند باید نیز انجینیرها را باید کم کنی دیگه. سسته از انجینیرها کم مونی $500 کم. باز گفتم که کامه F دوم را باز کردم. F دوم باز گفتم که اگر انمی خانه مساوی شد با دابل کوتیشن تو همینجا بگو که مثلا این دفعه کی باشه از تیچر باشه، یعنی دماشات تیچر چی شد سالری یا بونس اضافه شد. گفتم که انمی سلکت وان سالری سلکت، باز گفتم که انمی جمع شد با چند جمع شد با 500 نگرفتم، گفتم که 1000 اضافه شد بالای نظم. باز کامه انمی اینجا گفتم 0 دو دانه قوس بسته به خاطر که دو دانه قوس باز بوده، اما انقدر قوس اضافه باز بونی باز اما انقدر چیکار کن پس بسته کن. باز انیمیر چیکار کن انتر کن، زمانی که انتر کلیک کردی باز انیمیر چیکار کن تا پایان کش کن. ولی انجینیر بود 500 چیکار شد کم شد، 2000 بود مثلا 1500 مون، مثلا تیچر 3000 بود مثلا چند 1000 اضافه شد 4000. باز مثلا اینجا یک فرمول دیگه میتونین که شما کار کنین. اگر اینجا نوشته کردی F یعنی قوس را اگر باز کردی، باز اگر گفتی one position select اگر مساوی شد مثلا به کی به انجینیر، باز گفته که انمی خانه را چکار کن معاشش اضافه کن. سسته معاش از میری اضافه کن مثلا 300. باز اینجا چیکار کن کامه میمانی. باز اینجا گفته که F قوس دومی باز گفته انمی اگر مساوی شد مثلا با TSCHR با تیچر، باز چیکار شونه تیچر H دبل کوتیشن با تیچر، باز این بار کسته تو چیکار کن انمی رو سلکت کنم. ازیر گفته که زیاد شوه اما ازیر گفته که مثلا چی نه کم شونه مثلا 500 از این کم شد. باز انمی اینجا یک کامه یک صفر، انمی اینجا اگر تو چی اینجا اگر صفر ماندی دو دفعه قوس بسته کردی خب هم کار میده. اگر تو اینجا فقط صفر نماندی فقط گفتی نه ماشات قبلیش پس بدین سر زمین دو دفعه چیکار کن پس قوس بسته کن هم ماشات قبلیش دیگه را پس میدی. مثلا اضافه شد اما پس هم ماشات قبلیش پس بخشش میدی. سسته و دیگه اینجا در پایان ما آمدم نوشته کردم که اینمی قسمت را سلیکت کردم، گفتم مرد سه، گفتم که یک لگو چند باشه 1,50,000. اینمی رو گفتم که در وسط باشه، اینمی رو گفتم که یک چیل انتخاب شده بخشش 1,50,000. سعی کنین که فکر کنین افغانستان 1,50,000 نفوس داره دیگه. سسته باز اینمی 1,50,000 نفوس افغانستان
مثلا اینجا یک چی میگری سر اینجا نوشته همونه که مثلا دکتر عبدالله باشه. دکتر عبدالله باشه و دیگه کی باشه؟ اینجا نوشته همونه که دکتر عبدالله باشه. اینجا کی باشه؟ من نوشته کردم که مثلا جنرال باشه. جنرال مثلا دوستوم باشه. باز اینجا کی نوشته کردم که اینجا باشه مثلا گلبه، یا نوشته کردم که امیرالله صالح باشه. امیرالله صالح هم میتونه فکر کنم. خب اینا رو چیکار کنی؟ این از اینجا ایرم از اینجا و ایرم از اینجا. اینا رو سعی کنین که مثلا چند نفر، مثلا ما گفتم که 51% دنیزمی مردم رای داده. باز گفتم که مثلا چند 35% مردم بنظامی رای داده و 14% مردم در کی رای داده؟ ده امیرالله صالح رای. سسته؟ این حال ما چطور بفهمیم که مثلا از 150,000 نفر 51% چه دکتر عبدالله اگر رای داده و 35% چه اگر دوستوم رای داده، اگر 14% چه مثلا ده امیرالله صالح رای داده، یا چند نفر باشه؟ سسته؟ چطور بفهمیم؟ یعنی اینجا نوشته که مساوی، نوشته که اول اینمی رو بگیر، باز اینمی رو که گرفتی ایر ضرب این از این فیصدی چند فیصد شد؟ چند نفر شد؟ 76,005. باز ایرم هم قسم امی رو بگیر، باز بگو ضرب شو با این امی زمی 35%، باز ایرم بگو مساوی اینمی رو بگیر بگو ضرب شو با این امی 14%. حال بیا امیر میخواست، تو خواستی امیر صدق کده یا نکده، اینجا نوشته که مثلا مساوی این امیر بگو که جمع شو با زمیر جمع شو با این اسم دقیق چند پیدا کرد؟ پس امور پیدا بس است درست. خوب است این امیر دیگه شاگرده ازش چیکار کنین؟ کار کنین